درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 25. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخاری وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. دایره ادبی خطلان زمین در عصر 19 و ابتدای عصر 20 شاعران زیادی را به کمال رسانیده است. اکثر آنها در بخارا تحصیل کرده سپس به زادگاه خود برگشتند و به حیات ادبی خطلان وارد گردیدند. ناصح کولابی، حاجی حسین کنگورتی، رحیمی، حاجی محمود خواجه بلجوانی، ملا رجب، میرزا قدم مجرم راغی، مزراب خان خاطری و باز بسیار دیگران از آن جملند. این شاعران در رشد و تکامل ادبیات این دوره حصه بی‌نظیر خویش را گذاشته با آثار گرانبهای خود در بلند بردن ذوق معنوی اهل جامعه تأثیر مثبت رسانیدند. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او با واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کولابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کولابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. قصیده ها در کاهش بعض همصحبتان. شنیدم که با من کسی کی ندارد، شکایت بری دوستان می گذارد. برا شوف طبعم که آن بی مروت، چرا کینه از من به خاطر گمارد. سیاهی چی شد در میان کز عداوت، رقم تا بلوحی صداقت نگارد. کشد روزگارش زبان از پسی سر، فلک دیدگانش به کزلیک برآرد. چنان باد کس فاقه حالش که هرگیز سری خویش
ناخن نیابد که خارد. گرفت آستین خیالم تأمل که اندیشه از این باب معنی ندارد. گر او بد بود چشم نیکی نداری، که از بد کسی چشم نیکی ندارد. تو از خرددانی نگر پیش پایت، گرت ابله پشت دست فشارد. خری یا سگ از سری صدق و زنت، گرت کی نگیرد ورت دوست دارد. از آن کی نگیری و از آن دوست داری، گرت نیک خواند ورت بد شمارد. چو اندیشه از گیر و دارش نداری، بهیل تا بگیرد بهیل تا بدارد. و نیک و بدش چون تو را نیست کاری، بهیل تا بخواند بهیل تا شمارد. خوشان کس که شاهین ز روی مدارا، به دشمن طریقی مودت سپارد. قصیده فراقیه در حمد سبحانه. ای باد اگر سحرگهت افتد رهی گذار، بر کوی یار عرضی نیازی منش گذار. زان پیش تر که بندی احرام آن حرم، از راه چین درآ و طریق حرم سپار. در بر حلی شمامه مشکی تتار گیر، وز تن به آبی چشمه زمزم بشو غبار. وز من رسان سلام ببوسش به دیده پا، هر جا که پیشت آید دیار آن دیار. از خاک آستانش که کبریت احمر است، بر فرق افتقار بینی تاج افتخار. از درا به گرمی چو از خونی باده جام، و از پا نشین بزار چو از زخمی زخمت تار. گاهی بسانی چشمم چون ابر دور فشان، گاهی بسانی کلکم چون نافموشک بار. بکشای لب بلابه بس بزلی بزله کن، چنده به استغاثه و چنده به اعتذار. چون صبر تلخی من ز لبی شکرین او، نوشی حدیث خویش بیالا بنی شمار. بر کویش ای ز دست تو در ناله هر طرف، از دوستان هزار چو در بوستان هزار. ای جور در نهاد تو چون نقش در نگین، وی ظلم در مزاج تو چون رنگ در بهار. ای گاهی کینه وضع تو
چون کاه در خفاف، وی وقتی لطف طبع تو چون کوه در وقار. تا برد باری عشق تو بر دوش دل فلان، یک باره در فراق توش رفت برد بار. بس شام های تیرکی دور از تو تا سحر، گرید ز سوز سینه چو شمع مزار زار. در دیده از تو آبش او در سینه آتش است، آتش همی بسر رود و آب در کنار. خوابش نمی برد که به یادی گری رخت، خارش بدیده افکند از سینه خار خار. خون است دل چو غنچه میناش تا بود، در دوری لال نرگسی مستت پیاله دار. در یاد سیب آن زقن اندر گلوی اوست، همواره آبی نار خورد گه چو آبی نار. از خونی اشک در هوسی روی خطی تو، صبحی سفیدی اوست شفق جوش شامی تار. گاهی همی بنالد از دوری آسمان، گاهی همی بگرید از جوری روزگار. سیاره های اشکش بی روی ماهی تو، نارد که آسمان به ثوابت کند شمار. هر آهی سرد از دلی پردرد برکشد، چون صبح در بسیط زمین سازد انتشار. از گریه در فراق تو چشم و کناری او، گویی نشانده بر سری حوضی است آبشار. آبی جگر چکیده ز مژگان به داغ دل، از باب زن چو خونی گزک بر سری شرار. از کیمیای عشق تواش گشته چهره زر، مپسند تا به خاک سیه باشدش عیار. آمیخت چون به شهد وفا در مذاق جان، زهری جفای تو دهدش طعم خوشگوار. تا تاری جان ز تن گسیلاند به حیله، پیوسته دل به ناخنی فکرت کند فگار. هر کس که نام یار برد گوید الحذر، هر کس که حرف عشق زند گوید الفرار. نبود به شرحی شرحی دل بی تو مونسش، در تنگنای حجره سواس سقف و الجدار. غیر از سقف و دیوار توجه کنید. نبود به شرحی شرحی دل بی تو مونسش، در تنگنای حجره سواس سقف و الجدار. دارد بسر هوای تو فی البکر و العشا، دارد بدل خیال تو فی اللیل و النهار. در تنگنای حجره سواس سقف و الجدار، غیر از سقف و دیوار. دارد بسر هوای تو فی البکر و العشا،
در صبح و در شام. دارد به دل خیال تو فی لیل و نهار، در شب و روز. گاهی به نظم عقد مدیحت دهد نظام، گاهی به نثر نقد ثنایت کند نثار. ای بی پدر ز مادری هجری تو مدتی است، پستان غصه می مکد آن طفل شیرخوار. آخر کی گفتت این همه بیخی جفا نشان، وایا کی خواندت این همه تخمی وفا مکار. جز تو کسی نمی کند این شیوه ابتکار، جز تو کسی نمی کند این پیشه اختیار. در غار سینه مهر توش چون پیمبر است، زان عنکبوت وار تند بر دهان غار. اغیار کافرند مبادا به کافران، رازی پیمبر افتدش از پرده آشکار. صیدی شکاری توست تو صیادی اوستی، صیاد صید خود نهلد گر کند شکار. دیریست زان دیارش نخوانی بخیش، لیک آخر چی جور این که بیرانیش زین دیار. تو مهری اوست ذره، زی ذره چی جایی ننگ. تو شاهی اوست بنده، زی بنده چی جایی آر. چون در هوای کام زمام دلش تو راست، از کف منه زمامش کام دلش برار. سازد وگرنه کاری تو چون طرف دامنت، روزی به دست افتدش از بختی سازگار. در پستی تو لک لکش آیند گر به پیش، چون لک لکت نشاندت اندر سری منار. نارد بجوز تحملی نیشی جفا دیگر، افتد طرف دامنی گل چون به دست خار. آن به که دوست را نشود این چونین به دوست، وان خشک یار را نرود این چونین زیار. پیما طریق عشق کی پیمانش به سنگ آید، هر آن که نبود پیمانش استوار. عبرت از این زیاده چه خواهی که پست شد، در بی وفایی از همه خوبانت اعتبار. نقدی وفا از او چو به اغیار باختی، آماج سیب بجول شدت خویشه قمار. با هر کی سر برون زدی از جیب پیرهن، دامن به سر فشاند از کون کشد ازار. آزاری او مخواه که در کنج بی کسی، هر صبح دم که می وزم از طرف مرغزار. می بینمش نشسته چو شمعی است نیم سوز، دستی دعا کشاده به درگاهی کردگار. کی در وفات باخته
ایوب تن بکیرم، وی در هوات آخته، منصور سربدار. از لطف توست عالم و جاهل نیازمند، و از جودی توست زاهد و فاسق امیدوار. از لنگری تو معبری چرخ را سکون، و از نقطه‌ای تو دایره‌ای ارض را مدار. در آتشی شفق فکنی عود مهر را، بندی به مشک بافته چترش از بخار. بختی چرخ را خمه در دست و پا و دوش، زنگی طلا نهی و ایماری زرنگار. چشمی جهان بدوزی چون دیده عقاب، رخساری محفروزی چون چهره نگار. از دانه نخل آوری و از نخل شاخه ها، و از شاخه ها شکوفه کشی و از شکوفه بار. رنگین ز لطف توست سر و روی ارغوان، سوزان ز بیم توست دل و سینه چنار. بر ابرشی هوا ز تو بربسته ابر رخت، بر ابلخی سما ز تو گردیده مه سوار. گر ریند ور فقیر ز تو گرم پیش است، آن را بیار شد دل و وین را دل بیار. بر جای آن کی بود به نظاره دلم، بنشاند جان در آتشم از تاب انتظار. بر جای من هر آنچه نمود از شکنجه رنج، بین ما برای جایزه اش بر 1000. ساقی از آن عقیق یمانی که در سبوست، پر کن سبوک قرابه و رطل گران بیار. بر من روان بده که از آن آب آتشین، آب روان فشانم بر آتشی خمار. تا رو بروی یار کنم عرض حال خویش، چون آب از اضطراب و چون آتش از اضطرار. ای گوهری تو سفته در حقه عقیق، وی آهوی تو خفته بر طرف لاله‌زار. یاقوتی تو نوشته زنگار بر جبین، کافوری تو سرشته شنگرف بر عذار. خواهد شدن دوچار مرا چشم اشتیاق، بر صورتی بدی تو گردد اگر دوچار. خلقی است از فراق تو در بند افتراق، جمعی است در حضور تو در قید احتضار. İsriş cam tutmayı bandi giri ban şmaya
وابسته پریشان شمایل یارم عمرها شد گشتم خاکی ریه آن رگذرم شد گشتم خاکی رهیه آن رگذرم تا نشیند گرد من روز بدامان شماید برحمیست بیند و جون این چی برحمیست بیند و سازی تبسم لالخند می شمای یارم از دلی افتاد عمری یعنی خانوایران شمای یارم شنوندگان ارجمند، شما گفتار 25 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.